سارا دستمال ابریشمیش را روی پیشخوان براق و مرمرین کافه لایت کشید. نه برای تمیزکاری، بلکه صرفاً برای اینکه مطمئن شود انعکاس کیف شانل دست دومش کاملاً واضح است. دبی، شهر آمال، شهر ثروت‌های بادآورده و شهر هزاران دختری مثل او که آمده بودند تا ثابت کنند ما قوی هستیم، ما مستقل هستیم، ما فقط به شکر نیاز داریم. ببین سمیرا، هدف اینه که ما لایف استایل رو داشته باشیم. یه استارتاپ کوچک داریم به اسم فریلنسرهای خوشحال که در واقع اینه که ما خوشحالیم و اونا فریلنسر. سارا جرعه‌ای از لاته زعفرانیش نوشید. مهم اینه که همیشه بگیم ما کار میکنیم. سمیرا که در واقع حسابدار شرکت بزرگ نفتی بود و نیازی به این بازی ها نداشت، اما از روی وظیفه دوستی در این نمایش شرکت می کرد، با بی‌حوصلگی ناخن‌های اکریلیک بنفش خود را ورانداز کرد. آره، ولی سارا، اون شیخ 40 ساله‌ای که پریشب برات بوگاتی کادو فرستاد، دیگه نمیتونه اسمش بشه پشتیبان مالی استارتاپ. سارا لبخندی زد که تمرین شده بود. لبخندی که ترکیبی از اعتماد به نفس زنانه و یک جور من خیلی بی تقصیرم مصنوعه بود. اوه نه عزیزم، اون منتور ماست. اون بهمون میگه چطور تو دنیای تجارت مردونه دبی خودمون باشیم و هزینه‌های ماهیانمون را تأمین کنیم. معادله نامساوی. استقلال اینجا دبی بود. جایی که دختران می آمدند تا از قید و بندهای سنتی رها شوند، شغل رؤیایی پیدا کنند یا حداقل وانمود کنند که پیدا کردند. استقلال در دبی فرمول خاص خودش را داشت. استقلال مساوی با حقوق ثابت به اضافه آپارتمان با منظره دریا به اضافه کمک هزینه‌های غیرمنتظره منهای عزت نفس متغیر. اکثر دختران در مرحله میان حقوق ثابت و کمک هزینه‌های غیرمنتظره گیر می‌کردند و در نهایت به سمت دومی شیفت می‌شدند. برای حفظ ظاهر، این کمک‌ها همیشه بورسیه، پاداش مدیریت پروژه یا سرمایه‌گذاری فرشته‌ای نامیده می‌شدند. جشنواره فریب. شب هنگام در کلاب‌های شیشه‌ای و پرزرق و برق، جشنواره فریب به اوج می‌رسید. دخترانی با لباس‌های کوتاه و براق با غرور به هم می‌گفتند که چقدر مشغول هستند. من الان باید برم. جلسه نتورکینگ خیلی مهمی دارم. یعنی باید با یکی از اون منتورها برای یه شام کاری برم که شامل گوش دادن به خاطرات دوران جنگ اونه. واقعاً وقت ندارم. باید رو برند شخصیم کار کنم. یعنی باید ساعتها عکس‌های سلفی بگیرم و با فیلترهای عالی طوری وانمود کنم که تمام این تجملات نتیجه زحمات خودم در طول شیفت کاریم در یک شرکت بازاریابی هست. وقتی سارا ساعت 3 صبح به آپارتمان لوکس و مجللش که اجارش 2 برابر حقوق رسمیش بود برمیگشت، خسته و گرسنه بود. او در آینه به خودش نگاه کرد. یک زن مستقل با یک ساعت مچی الماس نشان که هدیه منتورش بود. مستقل بودن خیلی سخته، اما بهتر از اینه که تو شهر کوچیک خودمون زن کسی باشی که فقط میخواد تو خونه بمونی. این جمله آخرین سنگر دفاعی بود که برای خودش ساخته بود. سنگی که زیرش پنهان میشد تا نبیند چقدر از استقلال تبدیل به وابستگی زیبا و پرهزینه شده است. پایان ناخوشایند ولی واقعی. صبح روز بعد، سارا در حال رانندگی با شاسی بلند قرض گرفته اش به یک ترافیک سنگین برخورد. کنارش یک کارگر ساختمانی خسته و آفتاب سوخته هندی در حال سیمانکاری بود. مردی که واقعاً مستقل بود، چون هر روز صبح زود بیدار می شد و با عرق جبین پولش را در می آورد. سارا پنجره را بالا کشید تا مبادا بوی خاک و زحمت به عطر فرانسوی گران قیمتش آسیب بزند. او به صفحه گوشیش نگاه کرد. یک پیام از منتور. عزیزم، باید 1 ماه بری سفر کاری چون همسرم داره برمیگرده.
سارا لبخند زد. نه لبخند اعتماد به نفس، بلکه لبخند ناامیدی آشنا. استقلال در دبی فقط 1 ماه تعطیلات اجباری بود. او در پاسخ تایپ کرد: البته من کاملا انعطاف پذیر هستم و برنامه‌ام رو با پروژه‌های جدیدم تنظیم می‌کنم. و سپس با صدای بلند به خودش گفت: فکر کنم باید یه سفر به مالدیو داشته باشم. خیلی لازمه برای پروژه توسعه فردی و ریکاوری. و این گونه بود که دبی رویای استقلال را به زنان می‌فروخت، اما در بسته‌بندی لوکس نسخه ای از انحطاط را به آنها پس می‌داد.